با سلام به شما همراهان کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی، من نگار نادری همراه با شما هستم. جلسات دفاعی حمید نوری، مشهور به حمید عباسی، دادیار سابق زندان گوهرنشت و متهم به دست داشته در کشتار زندانیان سیاسی در تابستان 1367 از تاریخ دوم آذر برابر با 23 نوامبر 2021 در استکهلم سوئد شروع و تا به امروز که پنجمین جلسه از دفاعیات او بود ادامه داشت. در همین رابطه با مینا احدی، فعال سیاسی و از اعضای کمیته بین المللی علیه اعدام و کمیته بین المللی علیه سنگسار گفتگو خواهیم داشت. ضمن سلام و خوش آمدگویی به شما، حمید نوری کیفرخواست داده شده به دادگاه رو دروغین و یک سناریو خواند. همچنین گفتش که در زندان گوهردشت که خودش تاکید بر اون داشت که همچین زندانی به این اسم وجود نداره و اسم اون زندان زندان رجایی شهر هست، اصلا کار نمی کرده و ادعاهای دیگری داشت که بیشتر سناریوی دروغین و تحریف بزرگ تاریخی از طرف اون بود. حتی فتوای خمینی و صحبتهای منتظری و حتی در مورد گورهای دست جمعی گوهردشت رو هم جعلی دونست. نظر شما در مورد این ادعاهای مطرح شده اون چی هست؟ من سلام عرض می‌کنم حضور شما و بینندگان برنامه‌تون. بله، همونطور که شما اشاره کردید، خب این ماجرای دستگیری حمید نوری 2 ساله که ادامه داره و یعنی در 2 ساله که این آدم تو زندان اونجا و جلسات خیلی زیادی برگزار شده، آدمای اومدن حقیقی و حقوقی گفتن، بچه منو کشته، همسر منو کشته، یا زندانیانی که در زندان مواجه شدن باهاش و میشناسنش میگن همین آدم بود که منو شکنجه کرد یا همین آدم بود که منو برد برای سلولی که یا راهروی مرگ و بعدش هم به اتاقی که اعدام میکردن. بنابراین هیئت دادستانی که در اونجا هست و رئیس این دادگاه و بقیه، به خاطر اینکه این دادگاه ترجمه میشه به زبان فارسی و خیلی ها این رو گوش میکنن، همه ما شاهدین و ناظرین این دادگاه قبلش تعداد خیلی زیادی رو شنیدیم که اومدن و اعلام جرم کردن علیه حمید نوری، ولی همینطور که شما هم اشاره کردین از 23 نوامبر در حقیقت داره از خودش دفاع میکنه حمید نوری. و من خودم رفته بودم توی این دادگاه، رفتم استکهلم و توی جلسات دادگاه شرکت کردم و دیدم که از نزدیک وقتی که با وقاحت تمام صحبت میکنه و میگه این دروغه اون دروغه همه دروغ میگن، چطوری خانواده هایی که اونجا نشستن، تعداد زیادی هنوز توی اون دادگاه شرکت میکنن، کسانی که عزیزانشون به دست جمهوری اسلامی و همین آدم کشته شده، چطوری عصبانی میشن، چطوری ناراحت میشن و چطوری آزرده خاطر میشن. ولی به نظر من هم هیئت دادستان و هم رئیس دادگاه همه سعی میکنن که عصبانی نشن، چون یکی از رفتارهایی که اون داره پیش میبره همینه که آدم ها رو عصبانی بکنه. در آرامش وقتی نگاه کنیم میبینیم که من شخصا نظرم این هست که حمید نوری مرحله به مرحله تناقضات حرفاش داره روشن میشه، مجبور میشه یه چیزایی رو قبول کنه، کما این که از روز اول میگفت من اصلا اون نیستم، من حمید نوری نیستم، این رو قبول کرده، من اصلا اونجا کار نکردم، این رو قبول کرده، اینکه یه زندانی وجود داره اسمش فرق میکنه، اون رو قبول کرده و تو این فاصله چند روزی که منم اونجا بودم قبول کرد شلاق می‌زدن، قبول کرد شکنجه می‌کردن، قبول کرد که تعدادی رو اعدام کردن حتی، و همه اینا به نظر من نشون میده، من اونجا هم توی دادگاه با دوستان حرف زدم، لایه به لایه که میریم پایین‌تر و عمیق‌تر میشه این به اصطلاح دادگاه، تناقضات حرفاشو در میارن و مجبور میشه خیلی چیزا رو قبول کنه. و اینکه در 4مین جلسه از دفاعیات خودش تاکید به این میکرد که برخی زندانیان کمونیست و همچنین زندانیان حالا وابسته به سازمان مجاهدین خلق در سال 67 اعدام شدند، درخواست کرد که از دولت ایران در این مورد استعلام بکنند که چرا این افراد اعدام شدند. همچنین تاکید کرد که کسانی که اعدام شدند اونایی بودند که در عملیات مسلحانه در زمان جنگ ایران و عراق علیه ایران بودند. نظر شما در مورد این موضوع چیه و اینکه چرا میخواد که استعلام بشه از ایران؟ خب میدونید اون یه آدمه و داره محاکمه میشه، سعی میکنه از همه امکانات استفاده کنه برای اینکه خودش رو از این مهلکه در ببره. از یه طرف خب هنوز حکومت سرنگون نشده
و داره محاکمه میشه. این یکی از به نظرم شاهکارهای اپوزیسیون جمهوری اسلامی هست که هنوز جمهوری اسلامی نیفتاده، چندین دادگاه همزمان و پارالل داره برگزار میشه، یکیش همین دادگاه حمید نوری. این آدم سعی میکنه از حکومت دفاع کنه و خیلی وقتا میگه اگه این حرفو بزنم پس فردا رفتم منو دستگیر میکنن، یعنی در این حال سعی میکنه از این نظر جلب توجه یا مظلوم نمایی کنه که همه چیزو نمیتونم بگم، اگه قبول کنم ممکنه با اونا مشکل پیدا کنم و یه موقع اگه رفتم ایران منو بگیرن، کما اینکه همه میدونن که جمهوری اسلامی راحت اینا رو میکشه، حتی درون خودش کسایی که مثلا بر علیهش بودن یا یه چیزی گفتن. بنابراین سعی میکنه یه بالانسی رو حفظ بکنه، ولی در عین حال با گفتن اینکه اصلا همه چیز دروغه، همچین چیزی نبوده، یه مثلا نه قتل عامی شده یا حتی همین قتل عام رو سعی میکنه، یعنی سناریو رو خودش اینطوری نوشته که بگه آره قتل عام شد در سال 67 ولی در رابطه با این بود که مجاهدین حمله کردن و عملیات فروغ جاویدان بود و خمینی دستور داده، فتوا داده بکشید، ولی این داره تفسیر خودش رو میگه، میگه فتوا نداد در داخل زندان بکشید، فتوا داد اونایی که حمله کردن بکشید. سعی میکنه از این طریق برای خودش به اصطلاح امکانی باز بکنه که کمتر میزان به اصطلاح جرم و جنایتش کمتر بشه، چون یا محکوم به حبس ابد خواهد شد به خاطر جنایت جنگی که اعلام جرم شده علیهش، یا اینکه موضوع قتل چند نفر یا چند صد نفر رو قبول خواهد کرد که گفته میشه 10 تا 15 سال زندان. بنابراین سعی میکنه توی این به اصطلاح اوضاع و احوالی که وجود داره این طرح رو پیش ببره که قبول نکنه تا اینکه کمتر محکوم بشه. به نظر من میدونه که حتما محکوم خواهد شد، ولی سعی میکنه به قول خودمون اشد مجازات رو نگیره که ممکنه به حبس ابد محکومش بشه. درسته. حالا در مورد این سناریویی که حمید نوری ساخت و اسم اون رو نگاه دیگر نام گذاشت، یعنی تعریف یا بهتر بگم تحریف اتفاقات از نگاه حمید نوری، به نظرتون این سناریو چقدر میتونه توی خود همین دادگاه به حمید نوری کمک بکنه، یا بهتر بگم که چقدر میتونه به جنبش دادخواهی کمک بکنه؟ خب اون داره میگه نگاه دیگر و من میگم نگاه جمهوری اسلامی رو در حقیقت سعی میکنه نمایندگی بکنه و به نظر من واقعا وقیح هست وقتی صحبت میکنه. کسی که اونجا نشسته و داره نگاش میکنه یا حرکاتش رو میبینه بسیار بسیار آزاردهنده است که این مثلا در مورد کشته شدن عزیزان یه تعداد حرف میزنه و میگه که اینا خودشون گفتن که نگید اعدام شدن مثلا، یا در مورد این که میگه چند تا ساک و لباس آوردیم که چی، در حالی که اون ساک برای خانواده‌ای که عزیزش رو از دست دادن بسیار بسیار محترمه و بسیار مقدسه تا حدودی میتونم بگم. وقتی یکی که قاتل بوده اینطوری رفتار میکنه بسیار آزاردهنده است. ولی با وجود همه اینها سناریویی که ساخته اینه که خب وقتی کسی متهم هست و قبول نکنه توی دادگاه خیلی فرق میکنه با اینکه بگه آره من اینو قبول کردم، از توی تناقضاتش باید هیئتی که داره بررسی میکنه حرفا را بکشه بیرون و در مجموع کار زیادی را میذاره رو دست دادگاه به خاطر اینکه قبول نمیکنه. ولی به هر حال به نظر من اسناد و مدارک به اندازه کافی هست برای جنبش دادخواهی. صحبتهای اون فقط یه چیزو ثابت میکنه، ما با مشتی اراذل اوباش اسلامی طرف هستیم در جمهوری اسلامی که این یه نمونهشه و خیلی از خانواده‌ها این رو گفتن، نه یه درجه شرم، نه یک درجه حیا، نه یک درجه وجدان، نه یک درجه احترام، یعنی یه ذره بهش رو میدن، حتی تعرض میکنه به کسانی که دارن اونجا دادگاه را تشکیل میدن. به این معنا به نظر من نمونه ای هست، مشت نمونه خروار و جمهوری اسلامی را نمایندگی میکنه. درسته. خب در آخر این که شما به عنوان شخصی که خودتون در اون زمان حضور داشتید مبارزه کردید، خیلی از دوستان شما اعدام شدن و الان دارید صحبت‌های حمید نوری رو میشنوید، چه حسی دارید؟ برای خود شخص من به عنوان کسی که حالا در اون زمان نبودم ولی ماهیت جمهوری اسلامی رو میدونم چی است، آزاردهنده است این صحبت‌ها. اما برای شما چه حسی رو ایجاد کرده و اینکه شما چه پیامی دارید به جنبش دادخواهی و به خود حکومت جمهوری اسلامی؟ خب برای خود من هم همونطور که گفتم خیلی وقتا احساس میکردم تو این چند روز باید بلنش هم داد بزنم یا حتی اگه نزدیک سیلی تو گوشش بزنم که چطوری جرأت میکنه این
این حالت رفتار بکنی، اینقدر دروغ بگی، اینقدر وقیح باشی، واقعا وقاحت تا اوج درجه از طرف این آدم ما میدیدیم. ولی در این حال روز اول دادگاه من احساسم این بود که اون بحثای جدی و مهمی رو داره روی میز میذاره. یعنی روز اول دادگاه در مورد کردستان حرف زد که خودش رفته کردستان و یه تحلیلی داد در رابطه با اینکه کردستان چه خبر بود و بعد از اون در رابطه با جنگ ایران عراق هم حرف زد. من همون روز اول مصاحبه هایی که کردم با بعضی از رسانه‌ها همینو گفتم که یک نفر رو نمیشه محاکمه کرد در جمهوری اسلامی و این مسائل و حشو و زوائد واردش نشه، از جمله جنگ ایران عراق، از جمله کردستان، از جمله مبارزاتی که زنان انجام دادن و غیره و غیره. بنابراین ما شخصا، من به عنوان کسی که گفتم اونجا، اون میگه من در کردستان بودم، منم در کردستان بودم، من 23 سالم بود، اون 17 سال، اون اسلحه داشت، منم اسلحه در مقابل اون. اگه بحث کردستانی بیایم بحث کنیم، اگه بحث جنگ ایران عراق بیایم بحث کنیم، اگه بحث احزاب سیاسی بیایم در موردش صحبت کنیم، و به نظر من همه اینها روشن خواهد شد به تدریج در طول تاریخ مبارزاتی که ما انجام میدیم. ولی شما گفتید پیام من چیه؟ پیام من اولا به خانواده های دادخواه اینه که این بخشی از نتیجه مبارزات شما هست. یعنی واقعا به نظر من بسیار مهمه که تو کشوری که بچهای ما رو، عزیزان ما رو گرفتن، اعدام کردن، حتی اجازه ندادن گریه کنیم، حتی اجازه ندادن، بعضیا حتی نمیدونن که پیکر بچه‌هاشون کجا هست، همین مادرها، همین خانواده ها مبارزه کردن با شجاعت و با شجاعت میان توی همین دادگاه اعلام جرم میکنن. خواهرانی رو من اونجا دیدم یا کسانی که عزیزانشون اونجا اعدام شده بود. به این معنا به نظر من دستاورد مبارزات شماست، دستاورد قهرمانی های شما هست. تا اونجایی که به مقامات جمهوری اسلامی برمیگرده، بازم پیام من این هست که این آغاز محاکمات بعدی هست. همین الان بعد از اینکه این آدم محکوم بشه که در آپریل قرار نتیجه را بگن، بلافاصله بحث رئیسی مطرح میشه و ما اپوزیسیون، همه دادخواهان، کسانی که دارن مبارزه میکنن، داریم به طرف همین میریم که مقامات جمهوری اسلامی رو یکی بعد از دیگری محاکمه کنیم و خارج از کشور رو واقعا براشون ناامن کردیم تا حالا. ولی کافیه یکیشون، یکی از اینایی که سند و مدرک راجع بهشون وجود داره، پاشون خارج از ایران بذارن، حتما دستگیر خواهد شد و به نظر من دادگاه حمید نوری راه رو باز میکنه برای محاکمه بقیه سران جمهوری اسلامی. حتما که همین جوره و ما هم مشتاقانه منتظریم که شاید دادگاه های دیگه ای باشیم که این سران جنایتکار جمهوری اسلامی توی یک دادگاهی که عدالت بر اون حاکمه محاکمه بشن. سپاسگزارم از این که دعوت ما رو پذیرفتید و با ما همراه بودید. خیلی ممنون از این که این فرصت رو برای من فراهم کرد. بله، گفتگوی داشتیم با مینا حدی در رابطه با دفاعیات حمید نوری در دادگاه استکهلم سوئد. اما در ادامه بشنویم از اعتراضات مردم اصفهان. حسن کرمی، فرمانده یگان ویژه نیروی انتظامی اصفهان، تاکید کرده که تا امروز 67 نفر در جریان نارامی‌های روز جمعه این شهر دستگیر شدند. بیشتر سازمان حقوق بشر ایران گفت در اعتراض‌های روز جمعه در اصفهان بیش از 120 نفر بازداشت شدند. در جریان اعتراضات مردم اصفهان، نیروهای سرکوبگر رژیم چشمان معترضین را هدف قرار دادند و با استفاده از تفنگ ساچمه‌ای به چشمان مردم معترض آسیب جدی رسوندند. خبرها حاکی از اینه که 2 نفر در این اعتراضات متاسفانه جون خودشون رو از دست دادن، اما این خبر توسط رسانه‌های داخلی تایید نشده. در همبستگی با مردم آسیب دیده، اکنون شماری از شهروندان به طور نمادین یکی از چشمان خودشون رو می‌بندن و با پخش تصاویر خودشون این اقدام سرکوبگرایانه رژیم رو محکوم می‌کنن. از حمایت مادران آبان، مادر نوید بهبودی و مادر پژمان قلی‌پور که در حمایت از مجروحان اصفهان با بستن یکی از چشمان خودشون میگن فرزندان مجروح اصفهان همانند فرزندان ما هستند، اجازه نمیدیم خبر رنج اونها دفن بشه. اما در همین رابطه
دوشنبه شب کشاورزان خراسانی در تجمعی با نام بردن از اطلاعات سپاه به جمهوری اسلامی برای آزادی همه دستگیر شدگانی که در پی تجمعات اعتراضی زاینده رود بازداشت شدند هشدار دادند. اونها گفتند مردم بدانید ما کشاورزان تا پای جان ایستاده ایم و برای گرفتن حق خودمان و شما کوتاه نمی آییم. بریم و با هم کلیپی از این اعتراضات ببینیم. شما امشب اینجا من سوال ازتون دارم خودتون دونید خدا برای چی اومده اینجا نشسته اینجا آزادی بچه پس اینا شما اومده اینجا برای آزادی هر کی تو اصفهان کفی میکنه رفتند و گرفتندشون برای آزادی اینا اومده یعنی شهر و هر نداره و میدید ما برای کل اومدن پس آقایون اطلاعات سپاه من دارم بهتون میگم ما اومدیم اگر این آقایون با جدید دادن یا رفتن جایی کاری کردن غیری رود کنه با اونه یا مستقیم تو رسانه رود اعلام کن اگر برای کفی رود خونه اینا رو گرفته مردم بدونیم شهروندا بدونیم ما کشاورزا همینطوری که یه پیرزن قوطی کبریت و یه کیلو قند و این همه خدمت در حق ما کردیم ما پا حرفایی که دادیم تا آخرین نفس و تا آخرین جون وایسادیم پای رودخونه و حق شما مردم و حق خودمون و از اینم کوتاه نمیبینم. بله متاسفانه در پی این اعتراضات شماری از مردم دستگیر شدن، کور شدن، آسیب دیدن و جان خودشون رو از دست دادن. کشاورزان اصفهانی، مردم اصفهانی که خواستار برگشتن آب به زندگی هاشون به رودخونه زاینده رود و به مزارع کشاورزیشون بودن، اما نه تنها آب برای زنده نگه داشتن اونها به این شهر وارد نشد بلکه جون اونها هم با گرفتن خونشون و ریختن خونشون گرفته شد توسط این حکومت جنایتکار. با سپاس از اینکه همراه ما بودید از شما دعوت میکنم که در آخر برنامه به آدرس های تماس ما توجه کنید و پیشنهادات و انتقادات خودتون رو برای ما برای بهتر شدن برنامه بفرستید. سپاس از اینکه همراه ما بودید تا دیداری دیگر بدرود.